سلام، من اسکندر خواجه میرزاده شما را با مختصری رویدادهای پنجشنبه 16 اپریل آشنا میکنم. صبح امروز دادگاه ناحیه سینای دوشنبه محاکمه شکایت گروهی عبارت از تخمیناً 30 مشتری سابق شرکت هفت برج را آغاز نمود. جبردیده ها تقاضا دارند که مدیر اجرایی این شرکت عاصم جان معروفов و مؤسسان هفت برج عالم معروفov و عارف رسولov خسارات مالی آنها را جبران کنند. دادستانی کل تاجیکستان در قرار از 18 ایول سال 2013 فعالیت شرکت هفت برج را منع کرد و با اشاره به خطر پیرامید مالی بودن هفت برج و احتمال زیان مالی دیدن شهروندان حسابهای آنها را بست. سپس دادگاه دو مؤسس این شرکت را به مدت 8.5 سالی از آزادی محروم کرد. ولی جبردیده ها طلب دارند که بر رهبران بازداشت شده امکان کار در آزادی و جبران خسارات مشتریان فراهم آورده شود. شرکت محکم کردن، خیلی محکم کردن، پولم را برگردانند، تیان پول هیچ کی در کوچه نیست. من 40 دستم کردی یا مو روزم نمیگذره. من $5,500 مونده بودم. از همین 6 ماه همین گرفتم، دیگرش نگرفتم. با پول من $2,350 دیگه موندگی به غرض حق آزادی التماس میکنم برگردم. من حاضر مریضم، نمیتونم. من رفته روسیه کار کرده دیگه نمیتونم. شرکت هفت برج از ماه ینور سال 2011 رسما به فعالیت شروع کرده بود و گفته می شود که نزدیک به 6,000 شهروند تاجیکستان مشتری آن بودند. فعالیت شرکت طریق تجارت شبکه‌ای تشکیل شده، شهروندان بعد امضای شرطنامه و پرداخت مبلغ وارد شرکت می شدند. حکومت شهر دوشنبه نتیجه های آزمون به مناسبت روز پایتخت را جنبست کرد و حلیمه مرادووا را حولی‌روب بهترین پایتخت اعلان نمود. حلیمه مرادووا میگوید او 32 سال اینجانب از پشت یک جاروب و شغل جاروبکشی زندگیش را پیش میبرد. خاله حلیمه 6 فرزند دارد و 3 دخترش نیز کسب او را انتخاب نموده در راهروبی به او کمک میرسانند. حلیمه مرادووا در کوچه چارتوت ناحیه سینا زندگی میکند و با وجود آنکه به سن نفقه رسیده است از راهروبی دست نمیکشد. کارخانه واحد دولتی راهساز پایتخت بر رادیوی آزادی گفت حلیمه مرادووا با دیپلم، یک عدد تلویزور و راهخط به آسایشگاه خواجه آبیگرم قدردانی شد. کارمند مسئول کمیته زبان پیشنهاد کرده است که اثنای نامگذاری شهروندان پسوندهای نام خانوادگی پور، دوخت، فر که پسوندهای نسبساز قدیمه تاجیکان است علاوه شود. مثلا همین پسوندهای کلمه سازی ای، زود، زوده، یون، ایون، پور، دوخت، فر، نیو، یور حتی در همین سندهای که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تصویب میشوند وارد کرده شوند. این پیشنهاد عبدالرحیم زلفانیان بعد از آن صدا داد که هفته روان وزارت عدلیه تاجیکستان با هدف تنظیم نامگذاری افراد به قانون ثبت احوال شهروندان تاجیکستان تغییر و علاوه پیشنهاد نمود. بنابر طرح پیشنهادی این نهاد گذاشتن نام‌های به فرهنگ ملی بیگانه، نام اشیا، محصولات، حیوانات و پرندگان، این چنین نام‌هایی که شأن و شرف انسان را پست می‌زند و آدمان را به طبقه‌ها جدا می‌نماید منع شود. همچنین در این طرح گفته شده است که به نام‌های شخص همراه کردن تخلص‌های ملا، خلیفه، توره، خوجه، خواجه، شیخ، ولی، آخون، امیر، صوفی و به اینها مانند که باعث تفریق اندازی آدمان می‌گردد منع شود. 2 ساکن منطقه کولاب هنگام ماهیگیری احتمالاً از ضربه برق به هلاکت رسیدند. تخمین می شود که آنها می خواستند با برقی که گنراتور یا خود دویژاک تولید می کند ماهی ها را مدهوش یا حتی هلاک کنند. این نوع شکار ماهی منع است و در رودخانه های منطقه کولاب حالا ایام تخمگذاری ماهیان ادامه دارد. متخصصان حفظ محیط زیست در منطقه کولاب در صحبت با رادیوی آزادی گفتند در یک ماه اخیر 25 نفر را هنگام ماهیگیری بازداشت کردند. اداره حفظ محیط زیست منطقه میگوید توسط برق داشتن ماهی بدترین شیوه ماهیداری است که بر اثر آن همه گونه ماهی خرد و بزرگ و حتی آن نوعهایی که قابل استعمال نیستند و بعضاً ماهیداران نیز به هلاکت میرسند. 16 اپریل در کتابخانه ملی تاجیکستان در شهر دوشنبه سید مراد دولتوف صاحبکار و نویسنده تاجیک مقیم قرقیزستان با هوادارانش ملاقات نمود.
خبرنگار رادیوی آزادی شادمان یتیم گزارش می‌دهد که سید مراد دولتوف با تخمیناً 100 هوادار هنرش درباره معامله و استفاده پول و راه‌های رسیدن به موفقیت در تجارت صحبت کرد. همچنان در این همایش سید مراد دولتوف کتابش من و پول را که در تحریر نو آماده شده است معرفی کرد. سید مراد دولتوف مؤسس و راهبر مرکز رشد انسان با نام سما است که مرکزش در قرقیزستان می باشد. او با گذرانیدن دوره‌های آموزشی رشد شعور و راه‌های استفاده عاقلانه پول مشغول بوده است. و تفصیلات این و دیگر خبرها را در سامانه بخش تاجیکی رادیوی آزادی و در شبکه‌های یوتیوب، ادنا کلاسنیکی و فیسبوک پیدا کنید.